خدا. من ابوالفضل نجیب‌پرور چاقوساز هستم. من الان 75 سال دارم. 3 سالش تو کنی چلینگری اینور اونور رفتم. چلینگر یعنی یه شغلی که همه کارا رو میکنه. تفنگ تعمیر میکرد، ساعت تعمیر میکرد، طباخ کوش میزد. 3 سال رفتم اونا رو یاد گرفتم. بعد از اون رفتم یه پسرخاله داشتم چاقوساز بود. یه سالم پیش اون کار کردم استاد علی. یه مختصر چاقو رو یعنی از چجوری شروع میکنن و کجا تمام میکنن اونش یاد گرفتم. بعدم اومدم خودم یه خورده ابزار خریدم، یه ابزاری کم رفتم یواش یواش خودم یه دکون کوچولو وا کردم، اونجا مشغول بودم چاقوسازی میکردم. یه سالم خودم مغازه گرفتم اونجا کار کردم. یه نفر چاقوساز چاقوفروش بود، دستفروش بود. اون اصلا می اومد میدونستی اصل من چاقوها رو تمام میکنم. ور میداشت میبرد پولش میداد. این بود میفروخت. جلوی ماشینا اینا مسافرش می اومد بله. بعد از اون اومدم تهران. تهران اومدم یه چند روز میگشتم تهران. بعدا یه دکونی شمشیرساز بود، چرا پهلوی اکبر آقا شمشیرساز. رفتم دیدم اونجا یه چند نفر کار میکنن. گفتم شاید منم قبول بکنی. رفتم گفتم آقا شما کارگر نمیخوای؟ گفت شما چی کاری؟ گفتم من چاقوساز بودم. گفت بیا بالا ببینم. یه تیغ شمشیر داد به دست من اونو سابیدم، پرداخت کردم اینا. یه نگاهی کرد و گفت خوبه میخوایم. بالاخره رفتم اونجا 2 سال کار کردم پیش اون شمشیرسازه. بعد از اون یه خورده پول جمع کردم اومدم همینجا ابزار خریدم. رفتم راهن یه دکونی خالی بود اونجا را گرفتم مشغول چاقوسازی کردم. چاقو میساختم میبردم مچیشا جلوخون مچلیشا حوض بود، دور حوض تخت بود. این بساطی ها روی اون تخت چاقو، فندک، عینک همه چیز میفروختن، اونا میخریدم. بعد یه دوست داشتم زنجان آقای کیمیاگلم. اون اومد پروی من گفت که استاد من چاقوام کون شده خراب شده چیکار کنم؟ قلم میتراشم الان چاقو قلم تراش ندارم.
گفتم شما چاقو قلم تراش به من نشون بدین نم چجوریه. یه چاقو برداشت کوره من نشون داد. گفتم باشه 3 روز دیگه بیاین من یه چاقو میسازم برداریم بریم ببینیم چجوریه حال می‌کنه. بعد 3 روز دیگه اومد چاقو رو آماده کرده بودم. بعد نشست که خود سلام علیک فلان کیفش در آورد، یک قلم در آورد از کیفش، چاقو رو برداشت تراشید. اونا خوب استا خوبه ولی حالا به اون خوبی نیستی. گفتم آیشی میگم شما یه از این قلم سفتات من بدین حالی من باشه من چاقو بسازم به اون قلم بتراشم، اگر دیدم میتراشه اون موقع واسه چاقو میسازم. قلم داد به دست من. 3 روز دیگه اومد چاقو رو آماده کرده بودم، خودم هم قلم تراشیده بودم، خیلی هم قشنگ میتراشید. دادم دست قلم تراشید، اینقدر خوشحال شد که گفت دوست الان چند وقت ما دنبال یه همچی چیزی میگشتیم گیرمون نمیومد. بالاخره 2-3 تا چاقو واسش ساختم. اون رفت به اون رفیقش گفت اون یکی به اون گفت اون یکی به اون گفت اون یکی. من دیگه شدم چاقوساز خوشنویس‌ساز. اومدن دنبالم یک میترسیدم مثلا دست بکشم یا برم یا بمیرم، همشون 1 2 تا 3 تا میخریدن زاپاسی نگه میداشتن تا رسیدیم اینجا. الان اینجا هم که دیگه معروفن کلوسیون دارا از کنم کسی که خارج میری سوگاتی میاد سفارش میدی 1 2 تا همین آلمان، آمریکا، فرانسه. من چاقو ساختم بردن، عراق چاقو ساختم بردن، هنوزم کلوسیون دارا خوشنویسا. تمام خوشنویسا اونجوری که خودشون میگن هر کدومشون یه دونه از چاقوی من داره ولی کار نمیکنن، همینجوری یادگاری نگه داشتن. بقیه دیگه کلوسیون دارا 40 تا 50 تا 60 تا 30 تا دارن. یه آقای فوراده بود خدا بیاموزه، اون 440 تا خودش گفت من از نظم پرور دارم، چاقوی نظم پرور. بقیه دیگه چاقوهای دیگه فیلم دارم. الان هم دارم میسازم چاقو، طلا، نقره، همه رقم ساختم. طلا آوردن باربنده‌شو طلا کردم، نقره آوردن یه سره نقره ساختم از کنم. از این حرفا. یکی به من گفت که استاد شما چیکار میکنین؟ چاقوهای شما قلم خوب میبره، چاقوهای دیگه میخریم لیز میخوره. من گفتم همین زحمت اونا میکشن، همین مسئله اونا تا چاقو دقت میخواد، چون که با قلم طرفه، قلم یه چیز سفتیه، روش یه مینایی داره این شیشه میمونه. بله باید دقت کنن، هرچی حوصله به خرج بدن، هرچی دقت کنن بالاخره اون خوب عمل میاد. و منم دقت میکنم، حالا نگاه نمیکنم دیر تمام میشه زود تمام میشه. من برای خودم میسازم، برای مشتری نمیسازم. اون موقعی که برای خودم میسازم، خودم امتحان میکنم، میبینم که نه خوب خوشم میاد، در مقابل وجدانم مثلا عشق میکنم، حال میکنم، میگم یه چیز خوب از دستم در اومده. آقایونم همین کار بکنم میشه، هیچ سختی هم نداره، خیلی هم آسونه. دقت کردن خیلی خوبه. بله الان میبینی من الان 50 ساله زحمت میکشم، واقعا زحمت میکشم. جلو اون کوره سر این دیره با پولا طرفم، پولا ثابتن خیلی مشکله، نه من تمام همکارامون. اما خب هیچ کدومون وضع مالش رو یا امکاناتمون درست نیست. این امکان این که الان شما فیلم برداری میکنید امکانات 50 ساله. من هیچی، من از من گذاشته. ولی زنجان بگم 100 تا دکان چاقو فروش و چاقوساز هست، همه‌شون نه امکانات خوب دارن نه سرمایه خوب دارن. اونا که بعضی‌هاشون تو ده‌ها کار میکنن یا خونه هاشون کار میکنن، گروه یه چند تا چاقو تمام میکنن میارن میدن خریدارن. خب اینا مثلا کسی نیست که بری بپرسی چرا این کار میکنی، چرا تو خونه میسازی دکون نمیگیری. میگی من پول ندارم، امکانات ندارم، وسایل ندارم. بالاخره اینا این حرفا هستش. حالا به چی بگیم و چه عمل کنیم اونم من نمیدونم. باید بالاخره یه جای باشه بریم به ما بگیم، بریم اونجا بگیم، ما هم که اونجا رو بلد نیستیم. حالا دیگه عرض کنم از این حرفا. بعد اونا که خب چاقوهای من میخرن، قلم میتراشن، اگر راضی هن که خب به من دعا کنن،
راز نیستم بیاد انتقاد کنم و همکارم هم همینطور. عرض کنم از این حرفا.